واژه ها، نگاهی به فرهنگ واژگان سیاسی. ما در جهانی زندگی می‌کنیم پر از تفاوت‌ها، کشورهای مختلف، فرهنگ‌های مختلف، تمدن‌های متفاوت، باورهای گوناگون. پاسخ ما به این تفاوت‌ها چیست؟ سرکوب، جنگ، گوشه‌گیری، غم، بمب اتمی. آیا تفاوت‌ها باید ما را از هم جدا کند؟ پاسخ شما چیست؟ سلام، امروز به بررسی واژه پلورالیسم می‌پردازیم. در یک کلام، پلورالیسم یعنی همزیستی مسالمت‌آمیز به رغم فرهنگ‌ها، باورها، اقوام و ملیت‌های متفاوت. همیشه ارزش‌هایی وجود داره که فارغ از پیشینه‌ای که داریم بینمون مشترکه. پلورالیسم یعنی انگوش گذاشتن روی همونها. تکثرگرایی یا پلورالیسم ابعاد و گونه‌های مختلف فرهنگی، اجتماعی، سیاسی، فلسفی و دینی داره که هر کدوم معنای ویژه خودشون رو دارن. ما در این برنامه به معنای عام پلورالیسم می‌پردازیم. خب، بپردازیم به تاریخچه این واژه. واژه پلورالیسم از دو بخش پلورال به علاوه ایسم تشکیل شده. پلورال در زبان انگلیسی به معنی جمعه، ایسم هم پسوندی به معنی عمل، اصول، رویه، مکتب و گرایش. بنابراین ترکیب این دو واژه به معنی مکتب جمع یا جمع گرایی یا به عبارت دیگه تکثرگرایی. در دهه 1970 این اندیشه پایه و مایه پیدا کرد. البته در اون روزها بسیاری از افراد به مقابل جویی با این اندیشه برخاستند و به این نوع تفکر انتقاد داشتند و اون رو تحقیر می‌کردند. این دسته افراد به دنبال رادیکالیسم سیاسی بودند. اما رفته رفته این اندیشه جای خودش رو باز کرد و مفهوم عامی پیدا کرد، به طوری که امروزه اندیشه پلورالیستی اندیشه جا افتاده ایه. به طور کلی پلورالیسم به معنی پذیرش تنوع و بها دادن به اونه، مفهومی که اغلب به روش‌های متفاوت و در طیف وسیعی از موضوعات استفاده میشه. پلورالیسم در سیاست تأکید بر پذیرش تنوع در علایق و باورهای شهروندانه که یکی از مهمترین ویژگی‌های مردم سالاری به شمار میاد. واژه پلورالیسم در علم هم کاربرد داره، به این معنی که برای توضیح پدیده‌های مختلف باید نظریه‌های متفاوتی که در اون صدق می‌کنن رو پذیرفت. همین دیدگاه به عنوان عامل کلیدی در پیشرفت‌های علمی به حساب میاد. حامیان پلورالیسم بر این باورند که با برخورد و گفتگو میشه به منافع مشترکی دست پیدا کرد. اونها اینطور استدلال میکنن که بهترین راه دستیابی به سود مشترک رسیدن به جاییه که همه در تصمیم گیری شریک باشن. همچنین بتونن در شراکت گسترده و کسب اطمینان از تعهد پذیری در دیگر اعضای جامعه دستاوردهای بهتری داشته باشند. نقطه مقابل این تفکر اندیشه استبدادیه. در این اندیشه قدرت در عده محدودی متمرکز شده و تصمیم‌ها توسط افراد کمی گرفته می‌شوند و در عمل گروه‌های دیگه امکان مشارکت ندارند. مثل هر چیز دیگه‌ای در جامعه، پلورالیسم هم شرایط خاص خودش رو داره. برای برپایی پلورالیسم در جامعه هر گروهی باید به میزان محدودی از خواسته‌هاش رضایت بده تا منافع مشترک همه گروه‌ها تامین بشه.
یکی از مهمترین ارزش‌ها در اندیشه پلورالیستی احترام و تحمل دو طرف است، به گونه‌ای که در صورت ایجاد برخوردهایی که به طور طبیعی در تغییر علایق و موقعیت‌ها رخ میده، هیچ گروهی به منافع دیگری تعرض نکنه و به ارزش‌های دیگر گروه‌ها احترام بذاره. گروه‌های مختلف باید بتونن بدون وارد کردن فشار همزیستی مسالمت‌آمیز داشته باشن. در این حالت مشاجرات تنها با گفتگوی مداوم حل میشه و به مصالحه میرسه. حالا ببینیم پلورالیسم در ایران چه جایگاهی داره. ما چند نمونه رو میگیم، شما خودتون قضاوت کنید. در ایران زیر حاکمیت آخوندها همه روزه اقلیت‌های مذهبی مثل کلیمی‌ها، زرتشتی‌ها، سنی‌ها مورد اذیت و آزار قرار می‌گیرن و کلیسه‌ها، آتشکده‌ها و مساجدشون تخریب میشه. باورهای مختلف تحمل نمیشن. به عنوان نمونه میشه دراویش رو نام برد که همیشه زیر سرکوبن. اقلیت‌های قومی که مورد ظلم و ستم مضاعف قرار می‌گیرن. وضعیت ترکمن‌ها، کردها و بلوچ‌ها تنها نمونه‌ای از ستم مضاعفه. در نقطه مقابل استبداد سیاه آخوندی اندیشه دیگه‌ای هم هست. خانم مریم رجوی سمبول این اندیشه است. برنامه رئیس جمهور برگزیده مقاومت در 10 ماده خلاصه میشه. اجازه بدین 2 ماده از این 10 ماده رو با هم ببینیم و بشنویم. ما خواهان یک نظام کثرت‌گرا و آزادی احزاب و اجتماعات هستیم. در ایران فردا ما به کلیه آزادی‌های فردی احترام می‌گذاریم و بر آزادی بیان و آزادی کامل رسانه‌ها و دسترسی بی قید و شرط همگان به فضای مجازی تأکید داریم. مقاومت ایران از جدایی دین و دولت دفاع خواهد کرد و هر گونه تبعیضی در مورد پیروان کلیه ادیان و مذاهب ممنوع خواهد بود. امیدوارم تونسته باشیم شما را با اندیشه‌های پلورالیستی آشنا کنیم. تا واژه‌های بعد، خدا نگهدار.